سلام، بریم با هم ادامه این نقاشی رو تکمیل بکنیم. خب من میام تو این قسمت یه سری تیرگی ها تو قسمت ابرو هست. این تیرگی ها رو اول ایجاد میکنم، بعد میام پاکن برقیمو برمیدارم، نوکش رو تیز میکنم با کاتر و بعد یه سری هم با سنباده تیزش میکنم که برم تار ابروها رو بکشم. دوستان، تارهای ابرو خیلی به هم ریخته است و من نمیام اینا رو توی خط صاف بکشم. همشون نامرتب و به هم ریخته هستن و از قسمت پایین متمایل میشن به سمت چشم و یه سری هم از قسمت بالا متمایل میشن به سمت پیشونی. یعنی تو این قسمت ما دو دسته مو داریم، تو دو تا جهت هستن. یه سری موهایی که از پیشونی اومدن به سمت ابرو و یه سری موهایی که از سمت چشم رشد کردن اومدن به سمت ابرو و در نهایت یکی شدن. من اینجا احساس کردم که یه خورده تیرگی زیر ابرو بیشتره و اومدم با قلمو این تیرگی رو ایجاد کردم. و دوباره توی این قسمت اومدم این تیرگی ها رو یه خورده بیشتر کردم. دوستان، سعی کنید این تیرگی ها رو قبل از اینکه پاکن کاری انجام بدید این تیرگی ها رو در بیارید. ولی خب من اینجا چون حس کردم که یه خورده روشنه دوباره کار کردم و یه سری هم باز میام چون تیرگی زدم پاکن کاری ها رو پوشونده بود. یه سری هم باز اومدم با پاکن این موژه ها رو دوباره ایجاد کردم. برای این قسمت میام از پاکن سایز کوچیک استفاده میکنم چون اینجا میخوام موهای ریز پیشونی رو من ایجاد بکنم. یه سری بافت پوست و موهای خیلی ریز که اینجا من نیازی به پاکن سایز بزرگ ندارم. همینطور برای این قسمت. تو این قسمت پاکن فرچه ایمو برمیدارم و یه سری بافت پوست ایجاد میکنم. این بافت ها در جهت عضله های دور چشمه، یعنی به صورت دایره‌ای هست. جهت این بافت ها، جهت این نورها به صورت دایره‌ای هستش و به صورت نقطه نقطه من دارم اینا رو ایجاد میکنم، به صورت نورهای نقطه نقطه که یه جاهایی اینا به هم متصله.
سایه هایی که توی این قسمت ایجاد میشه به صورت عمودی هستش، یعنی این خطوط، این روشنایی های نورهای نقطه نقطه‌ای که ایجاد میکنم در امتداد هم هستش به صورت عمودی، چون اینجا زیر چشم 2 چین خورده پوست و این نورها رو ما یه حالت ایجاد میکنیم که برآمده بودن این چین ها مشخص بشه. کاملا این برآمدگی رو من با نورها ایجاد میکنم. هر چقدر که میرم به سمت گوشه خارجی چشم، این نورها در واقع یه حالت افقی میشن، چون گفتیم که جهت این نورها، جهت بافت پوست در جهت این عضله های دور چشم هستش و من همین حالت دایره بودن رو با نورها ایجاد میکنم و میبینید که وقتی به اون سمت میرم کاملا حالت افقی پیدا میکنه و وقتی به گوشه خارجی میرسه دیگه عمودی میشه. میام یه قلموی سایز 0 رو ور میدارم و به ترکیب پودر زغال و پودر کف دریا میزنم و میام ما بین اون نورهایی که ایجاد کردم رو تیره میکنم. دقت کنید که روی نورها رو شما تیره نکنید، فقط ما بین اونا رو تیره بکنید که اون نورها بعد پیدا بکنه. حالا میام پاکن برقیمو برمیدارم و با پاکن سایز کوچیک میام روی همون نورهایی که قبلا ایجاد کرده بودم و مات بودن، میام یه گوشه هایی از اون نورها رو من با پاکن برقی کاملا سفید میکنم، یعنی یه نور شارپ و تیز من اینجا ایجاد میکنم. دقت کنید که کل اون قسمتی که قبلا نور ایجاد کرده بودید و کلش رو نیایید با پاکن برقی روشن کنید، فقط یه قسمت هایی رو، یه گوشه های یه زل هایی رو فقط شما میایید نورهای شدید ایجاد میکنید. اینجا میام با یه مداد معمولی ما بین اون نورها رو، در واقع اون تیرگی هایی که ایجاد کرده بودیم روی اونا رو میام یه تیرگی های تیزی ایجاد میکنم که فقط حالا اینجا با مداد معمولی میتونید انجام بدید، با کنته انجام ندید، تیرگی زیادی ایجاد میکنه. و دوباره با قلموی سایز 0 سرتختم میام همون تیرگی هایی که با مداد ایجاد کرده بودم میام همونا رو محو میکنم، فقط روی خودش میکشم. بچه ها قلموی من زبون گربه است، زبون گربه زبر هستش و موهای پخشی نداره، در نتیجه من میتونم روی اون تیرگی هایی که با مداد ایجاد کرده بودم میتونم اونا رو به راحتی محوشون بکنم و در این حالت خب روی اون نورها دیگه نمیخوره، یعنی خیالتون راحت باشه اگه از یه قلموی درست استفاده بکنید برای هر قسمت طرحتون به هم نمیریزه. دوستان دقت بکنید اون تیرگی هایی که من ایجاد میکنم همینطوری و در واقع دلی من این تیرگی ها رو نمیزنم، این تیرگی ها در واقع در امتداد همون نورها هستش و اینکه ببینید مثلا برای این قسمت گوشه داخلی چشم یه خورده شاید پیچیده تر باشه که اون حالت پوست رو بهتون بده، همین که خب باید یه خورده حالت عمودی باشه چون این قسمت چین خورده، چینای ریز داره پوست، و اینکه یه حالت لوزی های ریزی، یعنی علاوه بر اینکه عمودیه لوزی هم هست اون جهت نورها و تیرگی ها. اگه دقت بکنید من اینو توی این قسمت کاملا نشون دادم که
هم یه حالت چین داره ولی داخل همونا یه لوزیه خیلی کوچولو هم دیده میشه. بعد از دوباره یه سری کار با پودر زغال میام دوباره پاکن برقی رو بر میدارم با پاکن سایز بزرگ یه مقدار این موژه ها و تارهای ابرو رو شارژ میکنم و در نهایت میام با مداد سفید کنته فابر کاستل میام اینا رو نور بیشتری ایجاد میکنم و اینم نتیجه کار.